سلام دوستان، با آموزش دهم کانال واتکد خوش اومدید. توی این آموزش میخوایم بریم سراغ جیکوئری و باهاش لیست قابل سورت شدن بسازیم. این کار اینقدر آسونه که توی 3 دقیقه تونستم انجامش بدم. پس بریم سراغش. راستی اگه کانال رو تا الان سابسکرایب نکردین، روی اون دکمه قرمز رنگ بزنین، زنگوله کنارش هم فعال کنید تا زودتر از بقیه از آموزش‌های کانال باخبر بشین. خب حالا بریم ببینیم انجام این کار چطوریه. اول از همه یه فایل index.html میسازم و بعدش با استفاده از shift و یک علامت تعجب میذارم و اینتر رو میزنم. بعد درون تگ تایتل کلمه sortable jQuery رو مینویسم. و حالا با استفاده از کد link:CSS فایل jQuery-ui.css رو که آدرسش توی دیسکریپشن هست اد میکنم. و حالا با استفاده از دو کد اسکریپت فایل های jQuery و jQuery-ui.js رو ادشون میکنم. این دوتا هم توی دیسکریپشن هستن. بعد یک دایو درست میکنم و آیدی اکوردیون رو بهش میدم. بعد یک دایو دیگه و داخلش تگ h3 رو قرار میدم و متن سکشن رو براش مینویسم. حالا یه دایو دیگه داریم و داخل این هم یک تگ p با متن every long text. حالا هم سلکت میکنم همه رو و با کلید شیفت و آلت 3 بار ازش کپی میگیرم و نامگذاری ها رو درست میکنم. حالا با استفاده از اون فلش هم میتونید شما بخشایی که نیازی ندارید بهشون رو ببندید تا صفحه زیاد شلوغ نشه. در نهایت هم شروع میکنم به نوشتن یک کد اسکریپت به صورت دستی. یک فانکشن مینویسم و داخلش کدهایی رو که مشاهده میکنید رو تایپ میکنم. بعد از مشخص کردن هدر سراغ کدی میریم که قابلیت سورت شدن رو میده به فایلمون. با کد اکسیس محور سورت پذیری رو مشخص میکنم و با کد هندلر دستگیری که باید کاربر برای جابجا کردن بخش‌های مختلف بگیره رو مشخصش میکنم. و در نهایت هم فایل رو از طریق افزونه لایو سرور اجرا میکنم. خب دوستان، اینم از لیست قابل سورت شدن ما در آموزش دهم با استفاده از جیکوئری. فقط این که اگه تا الان سابسکرایب نکردید حتما روی دکمه سابسکرایب بزنید، زنگوله بغلش هم فعال کنید تا از آموزش‌های بعدی کانال زودتر از همه باخبر بشین. نظرتون رو در مورد این آموزش توی کامنت ها بهم بگین و اگر نقدی یا پیشنهادی در مورد کانال دارید توی کامنت ها اعلام کنید. اگر از آموزش راضی بودین
دکمه لایک رو بزنید. منو در شبکه‌های اجتماعی دیگه‌مونم دنبال کنید و اگر فکر می‌کنید این آموزش به درد دوستانتون هم می‌خوره، آموزش رو با اونها به اشتراک بذارید. وقتتون خوش و خدا نگهدار.